derdi. Emir gitsin ki daha doştu. Máquina. Não vou trazer na folha da Sei como. Emir, me abraçaram. Me abraçaram. Máquina, Melissa, vedi? Vedi, Melissa. Abraçaram. İgam burada. Burada. Burası. طالعني برس على تمشي طول. استبعد. اليوان ده لوري يا اليواني ايش هذي ستي ستي دي بلا وين مزح هاي بابا ما خالد صدق يا صدق لكن أغاني خیلی ممنون. نوسی شکلی اناسی ابو طالب دست درنک خیلی ممنون. اصلا یه دو دفعه قرار فقط رو بسی دیما ها یه اندازه کافه دستش درنک Ela já fez a capa para dar por a salada.
نانی خامچیش یه خدین با خوبه یا خوبه یه خدین میتونه بدون سبزی چه خوبه خودسری برش بری آمد اومد رمز آمد خبز ما دوستید خبر میگه یه اصلا نه اونجا بود کولش تو بیدارم سیته اتوی دوست کنه بله ما خاطر که ندیدم اتوی دوست کنه باید بیرون زوره چه خبر زوره ببین اصلا کارت ندارم چه نه خوبی دارم بله باید بکن زوره نوافم بخواهی بکنم برای داره برای خاطر کنه این ریز من خرزه رو تابونه توی خاطر رو میو اموتان افتادم زوره به دامه ساختی بر زوره درست زوره افتادم امیر میگم اصلا کار نه خاطر بیچه سیته کار خونه چه خاطر بیچه بیو یالا کارم چی امیر میگم یه رای ابو برا زوره ساخته مک همه چیز بزنی کنی اشتباه چیه گوش اصلا نیستی اصلا ما نزدم کنی اصلا ما نزدم کنی ما نجادوری کنی ما هیچ نزدم کنی چرا چه سالی دستم در نمی‌رزم دستم در برای شتا بیچه برا انا تو گذشت کن سن گذشت ابوالفضل رفت به چی درفته سوا بابر دارگاه ابوالفضل کاره ابوالفضل کرملی درست من نامادریشون مزامستی ششیرون مزامتش کردم ابوالفضل جو کوچردم ابوالفضل بی خود چی حرف زد اگه ابوالفضل رفت به چی بجری شب خراب سعی کردی با گوشه پراتور تماس با ابوالفضل ایجاد میاد گفتم چه بزنیش بیاد یالا بیا پای تمرین از این امیر شب تری بیچه برا امیر شب تری بیچه برا نه سکن شب تری بیچه برا امیر ايش دارم سکن زوره شب تری بیچه برا امیر گو شب تری بیچه برا کسی چه آوردی سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم زوره یه خبزه دوست امیر اصلا تو خربزات نه این خربزات بزرگ متدیر نسکت یه خوبیه با پاشی کسی جان خانم امیر چی تا داشت ماکین اینو مبرد نه فایله رو برادر من برادر بیشتر آدم تنها و بوی بوشت کی تو یا باکسینو
حق نداری بریم تو بینه نه سارا بینه سارا واسه روی تین داشته اردیم تو خود زاده میکشی این سول کنی باید سول کنی امینو یه در حیاته کنم دو در حیاته کنم بیا سارا یه خسته تون خوش بیا سارا سارا. یه تون درم تو بیا سارا نه بس ای دنیا بینه سارا بگانه که بیا سارا خیلی داده خبشی میره امیر بیا سارا و تو به داده قیماشی میره بیا سارا اصلام نه خورمه که بیا سارا به داده قیماشی بشه یالا هشتاد سال خیلی بره بیا نه بیا بشی تو بشی تو راه بیا بیا سارا این جان مالت نبود در سارا بیا در ایمای داده خیشینی تو زوره بیا بشی زوره و قرشی من نه کار باید دارم نه کار باید دارم نه هر یه در یه زنده باید کنم نه هر خواهد کنم بیا سارا چرا تا بیچه بیا برو سارا زوره امیر دنیا و خوابی مخوابی دی کنی چهار تا بعد سوال بی چهار تا بعد سوال بیا برو سارا اصلا من نیرم بیاریده اصلا کار نشته بود یه استاد دیگه تا بخیری استاد نیره شکل بچه بیا برو در سارا سیکو امیر بیا برو سارا بیا برو سارا امیر امیر بشی کارت چردمه اول پزن رفت دنبال و چی بیا برو سارا اذیت هم کرد اصلا من مشغول مکن دنیا چطوره ابو طالب چطوره میخوام بیایرو شچیده و کوره میخوام تلیاق موت بسونم تلیاق میخوام بسونی. تزرا و بوم بیا برو سارا ما اصلا حوصله تناز کنه و نبیری ابو طالب هم برو پیش اومه همون چه تما جان کوبی ما کوری بیرین ما رفتیم تا دلیل تو خلف شدی و چه داره دلیل خوب چه تیمنه ما پوشند بشونید تبرز چه در بردی تبرز قریبه باید بزنده ایمو ها ولی بیا سارا امیر بیا سارا بیا سارا اصلا حساب تنام بیا برو سارا الامرت استاد بیا برو سارا استاد تو چه کاری شدی که وردی نه وردی بدش کو یه ز قریبه وردی بزنده وردی بدش که نه ملشه وردی وردی ملشه سارا بدش که این ملشه چی خایرو بیا برو سارا بدش که بیا برو سارا بلش این که بعد بلش، بیا برو بلش. سارا بزنده ببین خراب شد بیا برو سارا سیسه ایزی بیا برو سارا پس بس بیا برو سارا بیا برو سارا بیا برو بش بیا برو سارا برو سارا میخواد دستم نیاتد مو پس چای برو سارا برو سارا برو سارا تو سیزو برو سارا یعنی ما لیلای کل ما لیلای مخون زحمتشون که مثل لیلای کل من درست کردم بیا سارا یا چی کاری امیر بیا سارا امیر ول بیا سارا مال هرچه یه خرج بیا شد سارا کن خرج دادم برای تو چرا کسیش ارپی داری تخپی درسم به جیبه نیسته تا خرجی خط بسیار. داری بدبخت دارم کورو داری بس هزار داری. کنی داری من بانچ پیله من بانچ پیده ما نه زاد من بانچ ها بس خمون هرچی داری باش خلا بانچه تو تاسه تابو پیده داشتی ایسه پیده داری سی جاله خانش بوده هج میشه خوش کنم نکنی ها سارا رقم بعد بیا سارا پای خمیس Let's go. چرا ولی چی دست ورده بوزا بعد خد اخمار اخمار وردی اخمار وردی ارکو اخمار وردی کن بدن دیکنم تا ایزی نباید بدن دیکنم ورده ورد اخمار ورده ورد ایگام برو برا سارا برا سارا تو سارا ایزه خود دست شو خوش بس کن تو زمان نچشیدی کلبه دست کردی کلبه من نیلایی بزنت بچش چه صافت آشخان یا گتسی بشی چه کاری ما جو دست بایم نه من داد بشیم تا اصلا گاری هی به ترتیب کلیو نه چی دو یه پاس اون تا خیلی او صد تا خیلی او نشت او صد Exato. نمیدونم بزن ما در بزن چه سایه نشت فوقم باشه بزن باشه نشت فوق ليش انا او بيت في جاره Ha, obranış. Ötübüş. Ötübüş. Hep oradan mezanlık obya. بتوانم استعملی چیز معمولیه نیست داره کتاب موزه bu şu tabakaya tam asmı oluyor. Tam asmı oluyor. Ha, kare. İkini tutun. Gidelim bir. Yürüş.
ای ماشاءالله دست دن نکنه بشه یخ بسمش؟ يخ یخ بسمش؟ أو يخن دست دن نکنه چی شدی؟ یخ شدونش؟ ده بخليش يلا خليني خذ بخا بخاف تجي داخل انت من اليوان دلوري يا مية اليواني؟ عايسي نيسي بوي بقى برا بقى ما خالي بقى ما خاليش باتر ما خالي بچه خان سفروني يا وين خطي ضابطات بري وين سي بري شاتا أميو تعسيبه بي أو دانشو حقي برا يو برا مو جال خانه بيني خما واي قصه خما تي قصه سته یا خان برم بالا سته تازه او خیلی یا خان برم بالا وديو چه ما یسی شد بمینش نو ما چی شدی منیو ها أما سكولي سته که بالا بری سته بالا که بری بی ما چش یا چی شده یو یا چی شده یو چی شدی نه سته چه شدی من چه شدی مستعصی نه بیش که سجده چه شدی مستعصی چه شدی نه چه شدی نه چه شدی ستا چه شدی یو اما چه شدی أما لا سكولي لا بلي طبعا ما ماشي هاي سكولي وين رمزه هاي بابا من آدایی ایزن رفتی حامله شدی بالا یاره ایگو تو چه من آدایش بابا رفتی حامله شدی بالا یاره من تو چه من آدمش رفتی حامله شدی بالا بیا بالا یاره من تو چه من آدمش ستاری تو بگو رسیدم ستاره سجده هم مشکوده او دارش یا حامله حاله تاوج رفتی شی خدا وزید یا چه شدی ده چه شدی سجده هم دارش من آدمش رفتی یا حامله بالا یاره هی چی بودم خودش رفت حامله شده استفاقی که نگه تیاسی داری لیز نمیشه اصلا چطوری تو؟ چطوری؟ بهتری؟ نه ها؟ اصلا نه این آورده اتروی بریسیش او بیاسیش تی بیاسیش تا بیشه برا کسی دانه چی جیزا دید کنی سجیلا و او داره چی رتی من این دیمشون تک شده بیره نیم ساعت 20 دقیقه خورده حالت تعوج رشو ببره وردا بیاشه تو همو اونو اینجا بیا همو اونو بالیوان بیا چی بیدن یه وقتی نگه مثلا آرام کشم یه وقتی سماش کشن یا بینندگان عزیز هیچ مشکل نه یه 10 دقیقه 20 دقیقه حالت تعوج رش بر حالی بویه یه سرجیزه جرش بعدا خوش خوب بویه دارو کشنده هنبی خواستم اینش کنم چه ایره برد نه خواستم واسه هی من اذیت کنه طبیعی ببرن چی در ببرن استایبون چقدر پراتور رو سیمو بزنیمش دوریو ها استایبون بزنیم دست در نکنه آقا پراتوری نوازی سیمو کنه چیشه ما پاتما که او بزنیم شروع ببزرش بچش برش بچش نسایه بونه دی خیلیش کنیم ابو تالی نظر تو
میتونیم با هم میتونیم بیا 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 هذا بیا بود درش نه ها با بدري مني رستاورني هم میتونیم با قیچی هم میتونیم به درش تا بده بدران دستو بدري قيسنا بيا قیچی قیچی باید قيسنا بيا طابتني مش انا والله انا ثاني ها انا دوسش همین اندازش سی بس قيسنا سشيدا باید بشه این خشخ میبره اون قیچی نتابه بري قيس ده اساسياورنا بيا اني بري نبوسه دیگه اسم نیستش برم فهمیتش تو میشه شما كيلي صح بیا نه یه اون سیگا Double back. Sus. قيسش كيلي تمام Tabii hadi. يرش Amene şaptı. Bak ibola kızına. نرجي نستشعر بجيب اليوم شنو اسمه زبط Asıl kami sendiri tu tak ada saat berapa. جرش بس فرصة مول بجرش كذا لا إخوة كانت أولئك طايرون لا طائرون Adun tak. بعد السين اللي بواندي مش بعد السين بواندي مش فيدا مش Sini ya. انت اللي بزرق لما إلى بي مش ها بتعيش ما بدنا بواندي مش متعسين بيا
Kaçayım neşkin. انت خوبه؟ نامی رو سیمی کردی؟ آبر معنی برام برام بالا او بالا اندازه باست من از این برای داخلش کن برم یه روچه باشو بالا سیمه بیا من برده هستم سیمی بارش. من برده هستم نه این رشته تمام این وسط بلند تا بعد هم وسطش Bak. aslında این قمنش قشنگه همون تاجی قمنش قشنگه خواست آقا رسیده ببینیم ها كلا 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 كلا
takip et. Tamam tamam. Gel. Bravo. Vamos lá. Você já sabe que afinal ele não vai. Eu vou buscar até que um dia tá. Um dia tá. Já. Já. Ah, não, vai. Vou outro dia tá. Vou sentar aqui.